سلام، من مریم خوشگفتار هستم. تقریبا 7-8 سالی میشه که تدریس اسکیس و راندوی معماری انجام میدم. امروز تصمیم گرفتم که ویدیو بگیرم و تکنیک‌های مختلف راندو رو باهاتون به اشتراک بگذارم. الان از ماژیک‌های مارک بیسیک استفاده میکنم، مداد رنگی‌های مارک فابرکستل. شما میتونید که از ماژیک‌های مارک بهتری هم استفاده بکنید، مثل کویلو، مثل تاچ و کیکالر. گرچه که بیسیک هم مارک مورد قبول هستش و کارتون رو راه میندازه و خیلی هم خوبه برای کار راندوی معماری. قبل از هر چیزی اگر که مارکرها رو تازه میخواید تهیه بکنید یا تهیه کردید، من همیشه به دانشجوها میگم که برای خودتون یک پالت رنگی بسازید از مارکرهایی که دارید. چرا؟ به خاطر اینکه ردی که ماژیک روی مقوا میندازه با اون چیزی که در واقع توی این سر مارکر هست متفاوته. مثلا الان شماره 150 رو ببینید. شماره 150 چیزی که شما میبینید یه رنگ نارنجیه، ولی چیزی که روی پالت من، این پالت مقوای من هستش، روی مقوا ردی که انداخته رنگ قهوه‌ای هست و خیلی پیش میاد که رنگی که مثلا مثل این رنگی که روی مقوا به جا میذاره با رنگی که اینجا هستش متفاوته و همیشه این پالت رو باید داشته باشید. خیلی راحت‌تر رنگ‌هاتون رو میتونید انتخاب بکنید و اگرم که ماژیکاتون حالا تموم بشه، چون شماره‌هاش رو روی این پالتتون دارید، میتونید راحت برید و در واقع مجدد شماره که تموم شده رو تهیه بکنید. از هر مارکی من داشته باشم حتما پالتش رو میسازم و به این شکل رنگ‌ها رو خیلی راحت از توش انتخاب میکنم. این واقعا توصیه من به همه دانشجوها و کسایی هستش که با مارکت کار میکنن. قبل از اینکه من شروع کنم به راندو کردن، یه چند تا نکته هستش که چه توی کار با مداد رنگی به صورت تنها، راندوی مداد رنگی به صورت تنها یا راندوی مداد رنگی و مارکر به صورت ترکیبی باید رعایتش بکنید و باید بلدش باشید. توی کار با مداد رنگی ما همیشه جلسات اول سایه روشن رو کار میکنیم و باید بچه‌های معماری خوب بلد باشن چطور سایه روشن کار بکنن. ببینید، من فشار دستم رو توی کار با مداد رنگی یکسان نگه میدارم و جاهایی که باید تیره تر باشه روش رنگ بیشتری میارم. فشار دستم یکسانه و به این شکل توی قسمت های حالا قرار باشه تیره تر باشن رنگ بیشتری میارم، رفت و برگشت بیشتری توش میارم. ولی خب اینطور نیستش که فشار دستم رو زیاد و کم بکنم. این میشه خب مثلا به صورت حالا فشار دستتون رو زیاد و کم بکنید، در نهایت سایه روشن خوبی انجام بدید. ولی بچه‌هایی که اصولا تمرین مداد رنگی نداشتن به این صورت سایه روشن هاشون رو انجام بدن. جایی که قراره تیره تر باشه رنگ بیشتری بیارید با فشار دست یکسان و اون قسمت هایی که قراره کم رنگ تر یا روشن تر باشه فشار دستتون همونطور یکسان و خب رنگ کمتری روش بذارید و به این شکل سایه روشنتون رو انجام بدید. این خیلی مهمه توی کار با مداد رنگی، کما اینکه اگر شما فشار دستتون رو مثل الان یا زیاد بکنید یا کم بکنید مرز میفته بین تیره و روشنیتون. چرا میگم کارتون با مداد رنگی به صورت تنها باشه یا راندوی مداد رنگی خالی بخواید بزنید یا اینکه نه بخواید مثلا با مارکر ترکیبش بکنید. اینو حتما در نظر داشته باشید. ممکنه که مثلا خب کار با مداد رنگی کلا یه ذره طولانی تره، یه ذره بیشتر طول میکشه، چون شما باید در واقع با یه سطح مقطع خیلی کوچیک فضا رو پر بکنید. حالا این جا داره که خیلی بیشتر از این سایه روشنش تمیز بشه، ولی خب به این شکل من اینجا رهاش میکنم. توی کار با مارکر هم ببینید ما مارکرامون دو سر هستش. توی این سر، حالا سر تخت و سر براش. توی سر تخت شما فضای کلی رو رنگ میزنید باهاش و اینکه باید تمرین بکنید. این طرز صحیح کار کردن با سر تخت هستش. هیچ وقت شما نباید به این شکل دستتون رو نگه دارید یا به صورت سکته‌ای کار انجام بدید. این کار در واقع اشتباه میشه و میبینید که یه جاهایی اینجا جوهر
بیشتر تیره تر شده. این طرز صحیحشه. دستتون رو نگه ندارید، رها هم نکنید. باز شما از همین سر تخت میتونید یه سری قسمت‌های نازکش رو استفاده بکنید. هم مثلا از این سر میتونید استفاده بکنید، هم از این سر میتونید یه خط بکشید و به شکل‌های مختلف. اما هیچ وقت توی هیچ قسمتی شما نباید دستتون رو روی کاغذ نگه دارید با مارکر، چون اینطوری خب نقطه میفته و کارتون اشتباه میشه. توی سر براش هم باز همین در واقع چیزا هست. شما با سر براش میتونید خیلی نازک عمل بکنید مثل اینجا، یا میتونید نه به صورت مایل ماژیکتون رو بگیرید و به این شکل عمل بکنید. خب این از نکات کلی کار با مارکر و مداد رنگی که هم با سر براشش تمرین بکنید، هم با سر تختش تمرین بکنید که اول از همه کج نگیرید مارکرتون، مثلا اینجوری خط بیفته و به این شکلی مستطیل توپخور مرتب بکشید. اینجوری نباشه که یه قسمتش روی زمین باشه، یه قسمتش روی هوا که به این شکل بیفته. و اینکه با قسمت‌های مختلفش توی دستتون کار بکنید، با همون سر تختش خطای نازک بکشید یا حتی با سر براشش سعی کنید که خطای به صورت مایل بگیرید و خطای کلوف بکشید به این شکل. به این شکل تمرین بکنید مارکر توی دستتون خوب جا بیفته و بریم سراغ رانده بافتای مختلف. بافتی که میخوام اجرا بکنم بافت آجر هست. میام سراغ پالت رنگی و رنگم رو انتخاب میکنم، رنگ زمینم رو. من فکر میکنم شماره 715 مناسب باشه، چیزی که خودم دوستش دارم. شماره 715 رو بر میدارم و شروع میکنم توی مربعمو کامل با سر، فرقی نمیکنه هر کدوم که خودتون راحتین، با سر براشش یا سر تختش این مربعمو کامل پر میکنم. اگه کارم یک دست تر بشه میتونم بیام یه دوره دیگه با مارکر روی اینها رو رنگ بذارم. که رنگ زمینه رو گذاشتم میام سراغ تقسیم بندی آجرها رو به صورت موازی اول خط میکشم و بندکشی ها رو یکی در میون زیر هم قرار میدم. سر براش یا سر نازک ماژیک یا حتی قسمت تخت ماژیک که میتونستید ازش برای خطای نازکتر استفاده بکنید، بسته به دست خودتون و راحتی خودتون خط بکشید به شکل یه ال. دوباره با همون رنگ شماره 715 اینجا به شکل ال روی هر کدوم از آجرها خط میذارم. توی مرحله کارم با مارکر تموم شد. سایه ها رو زدم، یه بودی بهش دادم و حالا میام سراغ مداد رنگی تا بتونم بود زیباتری بهش بدم و سایه های قشنگتری براش درست بکنم. با توجه به رنگی که از مارکرم انتخاب کرده بودم فکر میکنم شماره 192 و شماره 188 فابر-کستل برای سایه زدن مناسب باشه. میام روی آجرها از قسمت تیره همونطور که بهتون گفتم با فشار دست مناسب حالا رنگ ها رو توی هم محو میکنم و سایه روشن ایجاد میکنم. دقیقاً به همون شکلی که گفتم فشار دست من یکسانه. جاهایی که قرار باشه رنگ های تیره تری بذارم رفت و برگشتم و روش بیشتر میکنم و به این شکل سایم رو ایجاد میکنم. میتونم از رنگ شماره 192 که یه مقدار تیره تر هستش و به این رنگ شباهت بیشتری داره استفاده بکنم و مجدد
تیرگی ها رو به شکل زیباتری در بیارم و بعد آجرم بهتر بشه. سایه‌های تیرگی رو تا حدودی ایجاد کردم و میرم سراغ سایه‌های روشنیم. سایه‌های روشنیم رو با رنگ مداد رنگی سفید به صورت ال برعکس روی آجرهام پیاده میکنم. چون ال تیرگی رو از این ور زدم، ال روشنی رو به این شکل میزنم و در تقابل با رنگ‌های دیگر. مجدد باید رنگ سفیدم رو هم حالت سایه روشن توی کارم بیارم. خب سایه‌های روشنی رو هم گذاشتم و حالا میام سراغ بندکشی‌ها و بعد دادن به آجرها. فکر میکنم الان رنگ 263 برای گذاشتن بندکشی‌ها، این خطهای ما بین آجرها که سری اول با اتود گذاشته بودمش خوب باشه. وقتی که با رنگ 263 البته میتونید از رنگ مشکی هم استفاده بکنید. وقتی که خطم رو میذارم به یک خط اکتفا نمی کنم. باز از این طرفی که سایه تیرگی داره یه کوچولو سایه روشن میزنم و توی هم رنگ ها رو محو میکنم که اون حالت بود رو کامل و عالی به کارم بده. اگر احساس کردم که یه ذره باز جا داره که این رنگ تیره بشه، میتونم رنگ مشکی رو مجدد توی یه قسمت هایی توی کارم بیارم. با یک خط به همون شکل الی که قبلا روشنی رو میذاشتم، به همون شکل با خودکار سفیدم روش خط ایجاد میکنم. خب اینم از نورپردازی با خودکار سفید. دیگه کاری باقی نمونده. اگر که خودکار سفید هم دستتون نبود میتونید از گواش سفید هم استفاده بکنید. من دیگه کادرش رو میبندم و اتمام کار راندوی آجرمونه. خب عزیزان، اینم از تمرین اولمون که راندوی آجر بود. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و حسابی از این آموزش استفاده بکنید.